تاجیکستان سرزمین باستانی، مسکن بخت عرصه پیر و جوانی. امروز شهر و نواحی مملکت منظرهای ناتکراری تمام مناطق کشور کت را وادار می‌سازد که برای مردم عزیز تاجیکستان محبتنامه خود احترام خود را رسانیم. از جمله شهر باستانی اسفره. هرگاه آخر گذر سازم به سوی اسفره، در نظر آید جهان آرزوی اسفره. مردم مهمان نوازش با حبیبش سربلند، اسرائیل می سراید فیض خان اسفره. و یا ناله دل، ناله جان، ناله های درد هاست. شیوه درد محبت از دل پر درد هاست. روبرویم با همه افزای محبوب بشر، هرچی با خواست خدا هست از ضمیر هم نواست. ای حبیب قربان یوسف خوجه هم جان من است، وحچ خوش شیرین سرایت مهر ره آورد هاست. در این دنیا یکی گر گل دیگر خار است، در این دنیا یکی زور و دیگر زار است. یکی گربار صد کس می کشد تنها، یکی برگردن صد کس فقط بار است. یا رب چنان کن که پریشان نشوم، یا رب چنان کن که پریشان نشوم. محتاج برادران و خویشان نشوم. یا رب تو مرا سرکش مستم نکنی، یا رب تو مرا سرکش مستم نکنی. محتاج به آدمان پستم نکنی. ای خدا باری ندیدم روی این باغ و چمن، ای خدا باری ندیدم روی این باغ و چمن. تاریکستان کرده ای امرود روشن را به من، کرده ای به بهرم از دیدنی آبی روان، کرده ای به بهرم از دیدنی آبی روان. سبز و سیب برگرا باری ندیده چشم من، ای خدا باری ندیدم روی این باغ و چمن. ای خدا باری ندیدم من طلوعی آفتاب، از تماشای ستاره بی نصیب گردیدم. ای خدا هرچند بخشیدی مرا چشمان تار، عمر خود را من به ذکری نام تو بخشیدم. ای خدا باری ندیدم روی این باغ و چمن.
پای دادت را ای خدا شکر گویم که بیدادی عقل و ادراکی رسا شکر گویم که زبانم داده ای پروردگار شکر گویم که دلم را کرده ای تو با صفا شکر گویم که زبانم داده ای پروردگار شکر گویم شکر گویم شکر گویم